و اما راویان اخبار و ناقلان آثار و توتیان شکر شیرین گفتار چنین به رشته تحریر در آورده‌اند که در زمانهای قدیم 3 برادر بودند. 2 تای آنها از یک مادر بود و یکی از مادر دیگر. روزی که پدرشان داشت می‌مرد، با آن 2 برادر وصیت کرد: هرچه من دارم هر 3 نفر بین خودتان درست قسمت کنید، مبادا بین خودتان با برادر کوچکتان فرقی بگذارید. پدر مرد. برادرها پس از دفن پدر و انجام مراسم خواستند ارث تقسیم کنند. برادر بزرگتر به برادر ناتنی گفت: خودمان هرچه هست قسمت می‌کنیم. آن زمینی که در آن گندم کاشته می‌شود مال من، آن زمینی که نخود در آن کاشته می‌شود مال برادرمان، آن زمینی که در آن یونجه کاشته می‌شود و همیشه سبز و خرم است مال تو. این قاطرهای چموش و لگدزن مال من، آن یابو مال برادرمان و این گربه نازنازی هم مال تو. این شتر گردن دراز مال من، این گاو سیاه شاخدار مال برادرمان و این کرخر زیبا مال تو. این نردبان مال من، این تیرک ها مال برادرمان و این هیزم ها هم مال تو که بسوزانی. برادر بزرگتر همه چیز را به همین صورت قسمت کرد و آخر هم گفت: از امروز از یکدیگر جدا می شویم، هر کس برود دنبال کار خودش. فوری هم رفت خواستگاری و زن گرفت. در یکی از اتاقها را باز کرد و گفت: این اتاق مال من. برادر وسطی به او گفت: از کجا آمدی که اینطور ارث و میراث قسمت می‌کنی؟ مگر پدرمان نگفت با آن یکی برادرتان هم مثل خودتان حساب کنید؟ چرا زیادتر برداشتی؟ برادر بزرگتر گفت: من اگر زیادتر برداشتم برای این بود که میخواستم زن بگیرم تا نهار و شامی برای من درست کند. شما هم بیایید بخورید و دنگتان را حساب کنید. برادر کوچکتر 3 الاغ داشت. آنها را به میدان برد. آمدند و گفتند: بیا این آجرها را بار کن و ببر فلانجا. پسر آجرها را بار الاغ کرد و رفت به جایی که مشتری گفته بود، ولی چون کرایه را طی نکرده بود پول کمی به او دادند. آمد پیش برادرها و گفت: من گشنه‌ام، پولی هم ندارم، کسی را سراغ دارید که زمین یونجه را از من بخرد؟ برادر بزرگتر گفت: من غذای 1 ماهت را میدهم، زمین یونجه مال من. الاغت هم کار میکند، تو هم عرضه داشته باش و پولهایت را جمع کن. پسر قبول کرد. یک روز که برادر کوچکتر باری را با الاغهایش برده بود به جایی و داشت برمیگشت، خسته شد. زیر یک درخت نشست. یک وقت دید سوسکی با سرش از توی سوراخ خاک بیرون میریزد و موشی می آید و خاکها را با دهانش میبرد و در سوراخی میریزد. پسر گفت: ای حیوانها، دلم برای شما میسوزد و هر کدام از شما یکی از الاغهایم را میبخشم، مال شما باشد. بعد خوابید و خواب خوبی دید. از خواب که بیدار شد گفت: عجب خواب خوبی بود، حیف است که خواب پیاده برود، یک خر هم مال او باشد و دست خالی به خانه برگشت. برادر بزرگتر گفت: الاغها را به کی بخشیدی؟ برادر کوچکتر تمام ماجرا را تعریف کرد. برادر بزرگتر نشانی جایی که الاغها را رها کرده بود پرسید. بعد سوار اسبش شد و رفت به آنجا. دید یک نفر دارد الاغها را میبرد. الاغها را از او گرفت و به خانه آمد. برادر کوچکتر وقتی الاغها را دید به برادرش گفت: رفتی آنها را پس گرفتی؟ بخشش که برگشت ندارد، آبروی مرا بردی. برادر بزرگتر پوزخندی زد و گفت: الاغها را از آنها خریدم. موشه هم گفت که به تو بگویم فردا بروی و پول الاغها را از او بگیری، آنقدر به تو میدهند که بروی عروسی کنی. برادر کوچکتر صبح بلند شد و رفت به همان جایی که دیروز نشسته بود. دید موش با یک اشرفی در دهانش از سوراخ بیرون آمد. موش اشرفی را به زمین گذاشت و دوباره به داخل سوراخ رفت. پسر ساده تو دلش گفت: یک اشرفی که پول عروسی نمیشه، صبر کنم ببینم چقدر میآورد. موش بار دیگر با یک اشرفی در دهانش بیرون آمد و آنقدر این عمل را تکرار کرد تا تعداد اشرفی ها به 1000 تا رسید. بعد شروع کرد روی آن غلط زدن. وقتی غلط زدنش تمام شد یکی از اشرفی ها را برداشت تا ببرد به سوراخش. پسر از جایش بلند شد و گفت: بخشش که برگشت ندارد، مگر من الاغ را از تو پس گرفتم که تو میخواهی پول عروسی را پس بگیری؟ موش تا پسر را دید خزید توی سوراخش. پسر اشرفی ها را جمع کرد و رفت به خانه. ماجرا را برای برادر بزرگتر تعریف کرد. برادر وسطی رفته بود و شاگرد یک تاجر شده بود. وقتی فهمید
برادر کوچکتر 1000 اشرفی دارد، صبح زود دست او را گرفت و گفت بیا برویم همان جایی که دیروز رفته بودی، من با تو شریک می شوم، کاری هم به برادر بزرگتر ندارم. رفتند تا رسیدند به همان محل، نشستند. برادر وسطی خوابش گرفت و خوابید. برادر کوچکتر بعد از مدتی دید موش یکی یکی اشرفی ها را بیرون می آورد تا شد 1000 سکه. برادر کوچکتر بلند شد و اشرفی ها را جمع کرد و خوابید. برادر وسطی از خواب بیدار شد. برادر کوچکتر را صدا زد و از او شنید که موش اشرفی ها را آورده است. پیش خود گفت این اشرفی ها قسمت برادر کوچکتر بوده، اگر نه چرا او به خواب نرفته و من به خواب رفتم. بعد از برادر کوچکتر پرسید حالا با من شریک هستی یا نه؟ برادر کوچکتر گفت بله. رفتند و در شهر دکانی خریدند. چند روز گذشت. برادر وسطی برادر کوچکتر را فرستاد سراغ سوراخ موش. او هم رفت و باز از آنجا 1000 اشرفی آورد و با آن خانه‌ای خریدند و اسباب و وسایل خوب در آن چیدند. با یکدیگر قرار گذاشتند که به برادر بزرگتر چیزی نگویند. برادر کوچکتر کارش این بود که هر روز تا ظهر میرفت به نزدیک سوراخ موش و با 1000 اشرفی برمیگشت. برادر وسطی پولها را میگرفت و حجره را میگرداند و جنس آن را تهیه می‌کرد. کم کم شهرت تجارتشان در همه شهر پیچید. روزی دختر وزیر گفت بروم ببینم فلان پارچه را دارد یا نه. آمد به در دکان، دید 2 برادر نشسته‌اند. از برادر کوچک پرسید حریر یمنی دارید؟ جواب داد از او بپرس. دختر گفت پس شما اینجا چه کاره هستید؟ پسر جواب داد من اینجا هستم اما از جنس خبر ندارم. دختر از حرف زدن پسر خوشش آمد و یک دل نه 100 دل عاشقش شد. رفت سراغ برادر بزرگتر، پارچه را از او گرفت اما پولش کم آمد. گفت اگر مرا قبول دارید بقیه پول را بعداً بیاورم. پسر کوچک که از دختر خوشش آمده بود گفت خانوم قابلی ندارد. دختر بیشتر عاشق او شد. آمد خانه و از آن 2 برادر تعریف کرد. برادر کوچک تا 2 ماه هر روز پیش موش میرفت. فردا مادر و دختر به بهانه خریدن پارچه به دیدن 2 برادر تاجر آمدند. میخواستند بفهمند آنها زن دارند یا نه. مادر دختر از آنها پرسید شما چند عیال دارید؟ آنها گفتند چون نوخانمان هستیم و مادر هم نداریم هنوز نتوانستیم زن بگیریم. مادر دختر به آنها گفت من کنیز یکی از وزرا هستم. اگر بخواهید من در حق شما مادری میکنم و برایتان زن میگیرم. بعد پرسید شام و نهار را چه میکنید؟ 2 برادر گفتند زن برادر بزرگمان با 1000 غرغر شامی برای ما تهیه میکند. مادر دختر گفت حالا که اینجور است شما نشانی خانه تان را بدهید تا من فکری برایتان بکنم. برادر کوچک آنها را برد و خانه را نشانشان داد. فردا صبح زن وزیر 2 تا کنیز همراه خود کرد و رفت دکان تاجرها. گفت فعلا اینها در خانه باشند تا کارهایتان را انجام دهند و دیگر غرغر زن برادر را نشنوید. کنیزها را به خانه 2 برادر برد و دستور شام را هم داد. شب برادرها به خانه رفتند، دیدند غذا آماده است و خانه هم تمیز و مرتب شده است. فردا زن وزیر آمد و گفت رفتم خانه وزیر 3 تا دختر دارد. 2 تا از آنها را برای شما خواستگاری کردم. حالا شما چه میگویید؟ برادر کوچک گفت هرچی شما صلاح بدانید. زن وزیر رفت پیش وزیر و گفت تکلیف چیست؟ همه کارها را انداختند گردن من. وزیر گفت حالا که اینطور شد بگو هر نفر 1000 اشرفی بدهند. فردا زن وزیر که پیش برادرها خود را کنیز معرفی کرده بود رفت به حجره و گفت نفری 1000 اشرفی بدهید و دیگر کارتان نباشد. برادرها اشرفی ها را دادند. زن گفت فردا برای مجلس عقد حاضر باشید. برادرها رفتند و برای برادر بزرگشان لباس خریدند و او را به عروسی دعوت کردند. هر کدام از 2 برادر یکی از دخترهای وزیر را عقد کرد. 3 روز و 3 شب در خانه وزیر جشن گرفتند و بعد از آن به همراه زنهایشان به خانه خود رفتند. فردای آن روز زن وزیر به دیدن آنها رفت. دخترهای خود را بوسید، دامادهای خود را هم بوسید و گفت
من کنیز وزیر نیستم، زن او هستم. دیدم شما غریب هستید، دلم سوخت، در حق شما مادری کردم و دخترهایم را به شما دادم. بدین ترتیب آنها سالهای سال به خوبی و خوشی زندگی کردند.